зимни суҳбат сарвари давлат бо соҳибхонаҳо ки дар соҳаҳои гуногуни хизмати давлатӣ фаъолият доранд таъкид доштанд ки дар замони ҷаҳонишавӣ ҳар як хизматчии давлатиро зарур аст ки аз гузашта дида масъулияти бештар ҳис намоянд ва ба василаи муттаҳидию сарҷамъӣ дар рушд ва пешрафти кишвар ҳиссагузор бошанд. иншооти ифтитоҳшуда намуна ва таваҷҷӯҳи рӯзафзуни роҳбари давлат муҳтарам Эмомалираҳмон нисбат ба сокинони Кӯҳистон ва хизматчиёни давлатӣ арзёбӣ гардид. бинандагони гиромӣ, нашри навбатӣ барномаи иттилоъоти ахбор дар ҳамин ҷо ба поён мерасад. Айни замон тантанаҳои ҷашнӣ ба истиқболи ҷашни 28-мин солгарди ваҳдати миллӣ мустақиман манзури шумо мегардад.
Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. سلامت باشید. یک جهان تشکر. هموطنان گرامی، با احساس افتخار و ارزش‌گذاری عمیق و ارزش‌های مقدس صلح و آرامی و ثبات کامل سیاسی در تاجیکستان محبوبمان، کل مردم شریف کشور و همه شما حاضرین ارجمند را به افتخار روز وحدت ملی صمیمانه تبریک میگویم. این صحنه مهم که ما به آن محض به شرافت عقل و خرد و اراده قوی مردم سربلند مملکت رسیدیم. آغاز مرحله نو در تاریخ دولتداری ما گردید. وحدت ملی برای ما نه تنها رمز صلح و آرامی و ثبات سیاسی، بلکه عامل اساسی رشد استوار همه سایه‌های حیات جامعه و دولت می باشد. در شرایط مرکب جهان امروزه که تهدید و خطرهای گوناگون، بحرانهای ژئوپلیتیکی و ژئواقتصادی و دیگر روندهای پیچیده خاص آن می باشند، نگاه داشتن فضای صلح و ثبات و تحکیم وحدت ملی وظیفه مقدس هر فرد بیداردل و وطن دوست به حساب می رود.
ملت فرهنگی و تمدن سازی تاجیک از آغاز تاریخ تشکلیابی خود پشتیبان و ترغیبگری فرهنگ صلح و آیین صلح آفری بود. هنوز 2500 سال پیش شاهنشاه بزرگ آریایی کوروش کبیر در اعلامیه خود که همچون اولین اعلامیه حقوق بشر در جهان شناخته شده است، صلح را از جمله ارزش‌های عالی درجه شمارده است که امنیت بشر را تأمین می‌کند. ما که وارثان میراث جاودانه نیاگان نیکنام خود میباشیم. هنوز بیش از 30 سال قبل فعالیت شبانه روزی را به خاطر قطع جنگ تحمیلی شهروندی و تأمین نبودن صلح آغاز کردیم. زیرا برای ما حفظ استقلال دولتی، یک پارچگی وطن، نجات ملت از پراکندگی و حفظ دولت از خطر نیستشوی مسئله مهمترین و حیاتی به شمار می‌رفت. طوری که هموطنان کلانسال و میانه سال ما در خاطر دارند، در آن ایام دهشتناک و پرفاجعه قریب 1 میلیون نفر هموطنان ما از ترس جان خود و اهل عائله‌شان به کشورهای دیگر گریزده شدند. یعنی خطر پراکنده گردیدن ملت تاجیک و وابسته به این از خریطه سیاسی جهان نیز شدن دولت تازه استقلال تاجیکان به واقعیت تلخی روز تبدیل یافته بود. ما به میل و اراده و دستگیری و پشتیبانی مردممان و به خاطر از ناامیدی و آوارگی نجات دادن آنها در یک مدت کوتاه قریب 1 میلیون نفر هموطنانمان را به وطن و محل زیستشان برگردانیدیم. این کار را ما برای آن انجام دادیم که ملت ما، مردم ما در بدر دیگران سرسان و آواره و دستیگر و بیچاره نگردند، سرجم شوند، وحدت کنند، دولت صاحب استقلال، وطن عزیز خود تاجیکستان و خانه و کاشانه خویش را آباد سازند. اگر ما به این مسئله از دید امروز نظر اندازیم، اهمیت کارهای آن روزها انجام داده‌مان را باز هم بهتر و روشن می‌بینیم. یعنی اگر ما این کار را انجام نمی‌دادیم، تصور کرده می‌توانید که حال و احوال ملت ما و مردمی در کشورهای دیگر پناه برده ما چی می‌شد؟ فکر می‌کنم که شرح میانبرده این موضوع با در نظر داشت روندهایی که ما حالا در جهان مشاهده می‌کنیم حاجت ندارد. ماست برای همین ما همیشه جانبدار حل مسائلیت آمیز، یعنی با راه آسایشته حل و فصل گردیدن هر گونه مخالفت و نزاع‌ها در جهان هستیم. زیرا جوهر فرهنگ ملت باستانی ما را صلح و آسایش و انسان دوستی تشکیل می‌دهد. همدیاران عزیز، در زمینه وحدت ملی برقرار گردیدن امنیت و ثبات به ما امکان داد که برنامه‌های مهم رشد اقتصادی و اجتماعی را عملی نموده در جاده تطبیق هدف‌های استراتژیمان قدم‌های استوار گذاریم.
به شرافت صلح و آرامی و ثبات سیاسی، وحدت ملی و تدبیرهای اندیشیده حکومت مملکت امروز سطح و صفت زندگی مردممان پیوسته بالا می رود و شهروندان تاجیکستان به خاطر فردای آبادی وطن و آینده درخشان فرزندان و نبیره‌های خود و زحمت سازنده و آبادگرانه مشغولند. حالا حکومت و مردم کشور تمام سعی و تلاش و ذخیره و امکانیت‌های خود را به خاطر عملی سازی هدف‌های استراتژی ملی سفربر کردند. همچنین باید گفت که به شرافت وحدت ملی و ثبات سیاسی آبروی تاجیکستان صاحب استقلال در عرصه بین المللی روز به روز بالا می رود. جامعه جهانی امروز تاجیکستان را همچون کشوری در حل مسئله های گلوبالی سیاره پیش صف می شناسد، اعتراف می کند و تشبس های آن را دستگیری و عملی می سازد. کنفرانس سطحی بلند دایر به حفظ پیریک‌ها که چند روز پیش در پایتخت کشورمان دایر گردید دلیل واضح این گفته ها می باشد. ما امروز در دایره سیاستی درهای گشاده با همه کشورهای جهان مناسبت‌های دوستانه و متقابلا سودمند برقرار کرده ایم. همدیاران عزیز، حالا تاجیکستان ما در مرحله رشد استوار قرار دارد که یکی از نشانه‌های واضح آن بنیاد راه‌های مطابق به طلبات استانداردهای بین‌المللی میباشد. در رابطه به این میخواهم با افتخار خاطر نشان نمایم که شاهراه‌های نو نقلاتی همچون پیوندگری ساکنان همه گوشه و کناره‌های کشورمان رمز اساسی وحدت ملی به حساب می‌روند. تصور کنید که مردم ما 100 سالها از چنین امکانیت‌های مساعدی رفت آمد محروم بودند که چنین حالت البته به مفکوره و روحیه آدمان به حس نزدیکی آنها و همدیگر فهمی در جامعه بی تأثیر نمی‌ماند. ما امروز افتخار می‌کنیم که از برکت استقلال دولتی و صلح و ثبات کامل توانستیم تاجیکستان 3 پارچه را به یک قلمرو واحد تبدیل دهیم. بنیاد شاهراه‌های زمانوی از جمله توسط حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان که 2 روز پیش یک قطعه اساسی و بسیار مهم آن را در حدود ناحیه‌های درواز و ونج افتتاح نمودیم، حالا تاجیکستان را به کشور ترانزیتی تبدیل داده است. با آغاز رفت آمد توسط این راه یعنی شاهراه قلعه خونونج سرحد روشن که بیشتر 4-5 ساعت را در بر می گرفت، امروز این مسیر را در فاصله 1.5 ساعت طی کردن ممکن است. این عامل یعنی راه‌های زمانوی یکی از شرط‌های مهمترین رشد منظم و استوار کشور و باز هم بهتر گردیدن سطح نیکو احوال مردم مملکت از جمله ساکنان ولایت مختار کوهستان بدخشان می باشد. 2 روز پیش همچنین نیروگاه برقی آبی سبزار در ناحیه راشقاله با توانایی 11 میگاوات که با خرج بیش از 700 میلیون سومانی بنیاد گردیده است به فعالیت آغاز نمود. نیروگاه مذکور اقتدار انرژتیکی ولایت را 25% افزایش داده، محدودیت انتقال نیروی برق را در ساعت‌های سرباری برای اهالی و کارخانه‌های صنعتی برطرف می‌سازد.
باعث سرفرازی و قناعتمندی است که امروز حس خودشناسی و خودآگاهی و هویت ملی، افتخار از وطن صاحب اختیار و آزاد، پاس داشتن میراث تاریخی و ارزش‌های فرهنگی و درک مسئولیت شهروندی مردم تاجیک به مراتب گسترش و تقویت یافته است و این پدیده نیک ما را به آینده درخشان جامعه دموکراتی، حقوق بنیاد و دنیوی امید قوی می باشد. ما روز وحدت ملی امساله را در ایام جشن می گیریم که در سراسر مملکت کار و پیکار سازندگی به استقبال جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی تاجیکستان با سرعت ادامه داشته. نیروی اقتصادی دولت تاجیکان و فرهنگ سیاسی ملت تاجیک تحکیم و توسعه یافته ایستاده است. حالا مردم کشورمان عمیقاً درک کردند که استقلال دولتی را تنها با زحمت اهلانه و سازنده، تفکر پیشرفته و جهانبینی معاصر، احساس گرمی وطن دوستی و مسئولیت بلند شهروندی میتوان تقویت باشد. در شرایط حاضره یک فرد خودآگاه مملکت را، هر یک فرد خودآگاه مملکت را ضرور است که برای در رویه وطن دوستی و وطن پروری و رسیدن به قدر استقلال و آزادی، صلح و ثبات و وحدت ملی، تربیت کردن فرزندان خود یعنی نورسان و جوانان سعی و تلاش ورزد. ما باید نسل‌های را تربیت نماییم که آینده دولت و ملت را به دوش گرفته امنیت و ثبات و آبادی و پیشرفت وطن محبوبمان را تامین کرده توانند و کار و فعالیت پدران شهرتمند خود صدرالدین عینی، باباجان غفورов، شیرینشاه شاه تیمور، نصرت الله مقسوم و صدها بزرگان و فرزانه‌های دیگر را با صداقت به ملت و دولت خویش ادامه بخشند. با امید آینده باز هم آباد تاجیکستان محبوبمان، بار دیگر کل هموطنان عزیز، ساکنان ولایت مختار کوهستان بدخشان و شما حاضرین ارجمند را به افتخار روز وحدت ملی صمیمانه تبریک گفته به هر یک شما سلامتی و اقبال بلند، خانه آباد، برار و موفقیت و به تاجیکستان عزیزمان آرامی و ثبات و وحدت جاودانی آرزو می نمایم. بگذار وحدت و یگانگی در سرزمین اجدادیمان همیشه روشنگری راهی مردم شریف تاجیک به سوی آبادی و سازندگی و پیشرفت و ترقیات باشد. جشن وحدت و همبستگی مبارک هموطنان عزیز.
تا نام به دفتری زمانت مانی جویی تو همیشه جادهی انسانی از نیت و نکو پرتوی مر دلم برفیست اگر هوا شود بارانی برفیست اگر هوا شود بارانی صبغت رامز و خوشبو از صفایی وعدت است روز و شبها نور باران از جلایی است میرسد بر گوش آواز از سرودی مرغ صبح دلنشین آواز مرغان از نوایی دلنشین آواز مرغان از نوایی وعدت است ز جادو قدرتت آباد در ملکی بدخشان شد زمستانش تموز و تیر ماهش نوبهاران شد سرایی سنگ ام از اعتبارش شد سرایی ننگ غمش شادی و رنجش راحت و دشوارش آسان شد دستی خود و در افتر لعنی در جهان مشهور نگینی شورتش انگشترینی تاجیکستان شد دستی خود و در افتر لعنی در جهان مشهور نگینی شورتش انگشترینی تاجیکستان شد بودش جان بگذری بگذشتن از موضع نور آباد رهی جانهای مردم را خریدن رای ختلا شد دیاری دامنی گردون به شورت از فلک بگذشت مقامش ام بلند از رتبه صد او گریبان شد برای پاسداری نیز امرنگت به دنیا نیست به دولت نام شیری
همی اشک و رزو بر غباران شد ز جهد و قدرتت آباد و تر ملکی بدخشان شد ز جهد و قدرتت آباد و تر ملکی بدخشان شد. نظم کائنات تار پودی وحدت است فرد قطره است تو خلق رودی وحدت است بر دل و زبان ما درودی وحدت است هستی خلایق از درودی وحدت است تن ز جان جان ز تن جدا نمی شود کو با سکوت هم نوا نمی شود با خصومت و جدل بخا نمی شود خلق به حبیب و پیشوا نمی شود با خصومت و جدل بخا نمی شود خلق به حبیب و پیشوا نمی شود. آب و خاک و آتشی وطن یگانه است رنگ و بوی دلکشی چمن یگانه است شور و شوق و نور انجمن یگانه است همدمی مسیح و هم سخن یگانه است اقتداری قوم از وجودی وحدت است در دل و زبان ما سرودی وحدت است پرچمی وطن ز تار و پودی وحدت است بر دل و زبان ما سرودی وحدت است پرچمی وطن ز تار و پودی وحدت است بر دل و زبان ما سرودی وحدت است. گرد شمعی انجمن بیا یکی شویم منسجم شو جان و تن بیا یکی شویم در زبان و در سخن بیا یکی شویم بهر حفظ این وطن بیا یکی شویم اتحاد ما و تو رموزی وحدت است آفتاب شوله‌وار روزی وحدت است پرچمی وطن ز تار و پودی وحدت است بر دل و زبان ما سرودی وحدت است پرچمی وطن ز تار و پودی وحدت است بر دل و زبان ما سرودی وحدت است پرچمی وطن ز تار و پودی وحدت است بر دل و زبان ما سرودی وحدت است. تمنا میکنم دنیا بماند زمینی صبر و افزان بماند کبوتر در سما بادا پرافشان ستاره در دلی شبها بماند ستاره در دلی
شبها بیماند فرخنده گشت حالا فیض دیار کشور گلهای بخت روی اندر کنار کشور از فیض وحدت ما گلها شکفته امروز آبی بقا روان است از کوهسار کشور آبی بقا روان است از کوهسار کشور در دشت کوهساران با صوتی آبشاران بلبل به صوت خواند وصف بهار کشور ای خلق کشور گرد ما هم در این زمانه ما یار همدم در این زمانه ما یار همدم از فیض وحدت یار از فیض وحدت از فیض وحدت جان از فیض وحدت مانندی برق و موجی ستاره دنیا دیگر شد با یک نظاره دنیا دیگر شد با یک نظاره از فیض وحدت یار از فیض وحدت از فیض وحدت جان از فیض وحدت از یک دلی است آینده ما دایم روانیم با عزمی بالا دایم روانیم با عزمی بالا از فیض وحدت یار از فیض وحدت از فیض وحدت جان از فیض وحدت در باغ بشر بهار بادا خورم دل روزگار بادا در باغ بشر بهار بادا خورم دل روزگار بادا از صحن چمن بلند بر دهر آهنگ خوشی هزار بادا از صحن چمن بلند بر دهر آهنگ خوشی هزار بادا از صوت خوش و کلام نیکو یک شادی دل هزار بادا از صوت خوش و کلام نیکو یک شادی دل هزار بادا خواهیم که شمی محفلی دوست خورشید و شامی تار بادا خواهیم که شمی محفلی دوست خورشید و شامی تار بادا در باغ بشر بهار بادا خورم دلی روزگار بادا از صحن چمن بلند بر
کشوری ما بهشت روی زمین. تاجیکستان تو زیب دنیایی سرزمینی مقدسی مایی. تاجیکستان تو زیب دنیایی سرزمینی مقدسی مایی. وارثی پاکیان سامانم صاحبی فضل و نور و ایمانم. وارثی پاکیان سامانم صاحبی فضل و نور و ایمانم. تاجیکستانیان خوشبختم نام بردار تاجیکستانم. تاجیکستانیان خوشبختم نام بردار تاجیکستانم. تاجیکستان تو زیب دنیایی سرزمینی مقدسی مایی. تاجیکستان تو زیب دنیایی سرزمینی مقدسی مایی. یک گیل و یک جان و تنیم هموطنیم هموطنیم. زیبی همه انجمنیم هموطنیم هموطنیم. ما که نبود تازه جوان تازه جوان. خلقی قدیم و کهنیم هموطنیم هموطنیم. خلقی قدیم و کهنیم هموطنیم. یک گیل و یک جان و تنیم هموطنیم. بیش از این به خاک خود آب و هوای پاک خود و شربتی بهشتی ریشه و برگ و تاک خود. دل بدهم دل نکنیم هموطنیم. یک گیل و یک جان و تنیم هموطنیم. دل بدهم دل نکنیم هموطنیم. یک گیل و یک جان و تنیم هموطنیم. خاک رضا سین وطن مردی وفا سین وطن. رمز نشانی جاویدان از آریا سین وطن. حامی مردی وطنیم هموطنیم. یک گیل و یک جان و تنیم هموطنیم. حامی مردی وطنیم هموطنیم. یک گیل و یک جان و تنیم هموطنیم. در بری هم صاف بیزنیم چنگ و نیو دف بیزنیم. چنگ و نیو دف بیزنیم. زیری روای شهرتاش فخر کنو کف بیزنیم. فخر کنو کف بیزنیم. فخر کنو کف بیزنیم. ریشه میرش بیتنیم هموطنیم هموطنیم. همدیری مردمی بشر پرچمی مهر دل وگر. شهرت ما فزوده است صلح و صفا و زیب و فار. تراوتی این چمنیم هموطنیم. یک گیل و یک جان و تنیم هموطنیم. چشمه شعر و غزلیم هموطنیم. یک گیل و یک جان و تنیم هموطنیم. زیبی همه انجمنیم هموطنیم. حامی مردی وطنیم هموطنیم. یک گیل و یک جان و تنیم هموطنیم.
زمینی سبز دامانم دیاری آبشاری من مکانی باغزاری من قلم روی بهاری من قلم روی بهاری من مراست روی مردمت مثل روی گندمت مراست روی مردمت مثل روی گندمت سرایی افتخار جهانی ننگ و آر جهانی ننگ و آری من تو در جهانی از همه عزیزتر برای من تو نامدارتر شدی زرنگی پیشوای من تو در جهانی از همه عزیزتر برای من تو نامدارتر شدی زرنگی پیشوای من پیشوای من سر من است سنگی تو کوی تو است پیکرم دو دید آب میخورد زی حسنی خانم و درم صدای تار چنگی تو رسد به گوش دل نواز سرای آرزوی من جهانی می پرورم تو در جهانی از همه عزیزتر برای من تو نامدارتر شدی زرنگی پیشوای من تو در جهانی از همه عزیزتر برای من تو نامدارتر شدی زرنگی پیشوای من پیشوای من بابام تو کبوترت نشان صلح و وحدت است تمام گوشه های تو قلم روی محبت است لبای تو به چشم ما لبای بخت و قسمت است زرنجی رهنمای تو نصیب ما سعادت است تو در جهانی از همه عزیزتر برای من تو نامدارتر شدی زرنگی پیشوای من تو در جهانی از همه عزیزتر برای من تو نامدارتر شدی زرنگی پیشوای من پیشوای من پیشوای من پیشوای من
اندامی وطن شد فرازان سر به آسمان پیشوا شد درد میلاد را دوان همچو سینا یافت درمان پیشوا شد درد میلاد را دوان همچو سینا یافت درمان شد بهشتی تاجیکستان کشورم سرزمینی دوستدارم کشورم شد بهشتی تاجیکستان کشورم سرزمینی دوستدارم کشورم در بدخشان تخمی وحدت خنده زده ای خوشا شد وحدتی سان کشورم ای خوشا شد وحدتی سان کشورم پرچمی ناموس دارد روی کار صبحگاه و شامگاه پرچمی ناموس دارد روی کار صبحگاه و شامگاه شد بهشتی تاجیکستان کشورم سرزمینی دوستدارم کشورم شد بهشتی تاجیکستان کشورم سرزمینی دوستدارم کشورم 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 رفتم سحری دیدنی گلهای بدخشان کردم هوس چیدنی گلهای بدخشان کردم
فرخنده شامی دوستان دوستی بادا و کامی دوستان فرخ و فرخنده شامی دوستان حرفی معنی در کلامی دوستان دوستی آمد به نامی دوستان نصف حالا طرز نامی دوستی وحدت آراید مرامی دوستان وحدت آراید مرامی دوستان دوستی بالا و کامی دوستان فرخ و فرخنده شامی دوستان جا به جا پیوند دارد دوستی جانی ما پیوند جانی دوستان در دل و در دیده باشد جایی دوست جاویدان بادا مقامی دوستان در دل و در دیده باشد جایی دوست جاویدان بادا مقامی دوستان دوستی بادا مقامی دوستان فرخ و فرخنده شامی دوستان دوستی دوستان پاینده بود خلقی بعد دوست عمر زنده بود دوستان را دوست می‌داریم ما گل براقی دوست می‌کاریم ما اگر بخواهد دوست اختر ز آسمان از برای دوست می‌آریم ما دوستی دوستان پاینده بود خلقی بعد دوست عمر زنده بود زندگی با دوست شیرین بود و هست دوست چون عطری ریاحین بود و هست بحری هر یک خلق هر میلاد یقین دوستی ایامی گلچین بود و هست دوستی دوستان پاینده بود خلقی بعد دوست عمر زنده بود ما دل به هوای دوست داریم با مهر و وفا انیس و یاریم ما دل به هوای دوست داریم با مهر و وفا انیس و یاریم همسایه و همدمی قرینیم یارانی بعد استواریم ما دل به هوای دوست داریم با مهر و وفا انیس و یاریم همسایه عطای لایزالیست در سایه هم به اعتباریم ما دل به هوای دوست داریم با مهر و وفا انیس و یاریم از جاده دوستی رهی ما ره جانبی دوست می‌سپاریم ما دل به هوای دوست داریم با مهر و وفا انیس و یاریم ما وحدت دوست می‌ستاییم در مقدم دوست جانی سپاریم ما دل به هوای دوست داریم با مهر و وفا انیس و یاریم تا نقش خیال دوست با ماست ما را همه عمر
سرو زیبای من، گل رعنای من، زار و حیران توی دل شیدای من. سرو زیبای من، گل رعنای من، زار و حیران توی دل شیدای من. سودای غمی عشق تو مجنونم کرد، این قامت مرزون تو مفتونم کرد. حیران جمال چشم جادوی تویمه، این شعله روی تو جگر خونم کرد. سرو زیبای من، گل رعنای من، زار و حیران توی دل شیدای من. همچو گل میخواهم تا این که گلبانی کنم، شادی آرزم و پیشی پا ترزانی کنم. تا که در آغوش گرمی تو بخوابم ساعته، تا که در آغوش گرمی تو بخوابم ساعته. جان خیشان در رهی جانی تو قربانی کنم، جان خیشان در رهی جانی تو قربانی کنم. بوسه گرمی محبت بر لبانت میزنم، خیش را در آتشی عشقی تو بریانی کنم. میکنم تسخیر شعری قلب زیبایت بشر، تا که بر تختش نشسته حکم سلطانی کنم، تا که بر تختش نشسته حکم سلطانی کنم. همچو گل میخواهم تا این که گلبانی کنم، شادی آرزم و پیشی پا ترزانی کنم. ناز را باید کشید از ناز بویی همچو تو، در رأی فرمان تو من خط پیشانی کنم. جعفری گفت در به بزمی عاشقان من بینمت، گرد تو چرخیدم من رقصی بدخشانی کنم، گرد تو چرخیدم من رقصی بدخشانی کنم. همچو گل میخواهم تا این که گلبانی کنم، شادی آرزم و پیشی پا ترزانی کنم. تا که در آغوش گرمی تو بخوابم ساعته، تا که در آغوش گرمی تو بخوابم ساعته. جان خیشان در رهی جانی تو قربانی کنم، جان خیشان در رهی جانی تو قربانی کنم. همچو گل میخواهم تا این که گلبانی کنم. یاران که مرا باغو گلستان وطن است، در ملکی دلم مهری درخشان وطن است، در ملکی دلم مهری درخشان وطن است، دنیای دلم ز مهر دارم گرفت، دنیای دلم ز مهر دارم گرفته. سرمنزل بختاب شاران وطن است، سرمنزل بختاب شاران وطن است.
شام وطن است کارینه که مردی میدان کمک کن وحدت که مرهمی جان کمک کن وحدت که مرهمی جان کمک کن هر کجا باشی در خاکی وطن حرمتی پیر و جوانان کمک کن حرمتی پیر و جوانان کمک کن سلیمان کمک کن خوشتر از تخت سلیمان کمک کن هر کجای میروی دور از وطن مهر گرمی تاجیکستان کمک کن هر کجای میروی دور از وطن مهر گرمی تاجیکستان کمک کن شنه دوست بیا دوست بیا دوست بیا دوست سری خان نشینه بزنم عرضه بیا دوست بیا دوست بیا دوست وحدت ایا دوست بیا دوست بیا دوست بیا دوست بیا دوست برایت بگویم در این عید بیا دوست بیا دوست بیا دوست مبارک ایا دوست بیا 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 دوست کی دیدار شنه دوست بیا دوست بیا دوست بیا دوست کی دیدار شنه دوست تاجیک دختران دو تاری دستت زیباست در زیری نوا نگاهی مستت زیباست تاجیک دختران دو تاری دستت زیباست در زیری نوا نگاهی مستت زیباست با شیوه گل چمن چمن میخوانی آهنگی دلی وطن پرستت زیباست با شیوه گل چمن چمن میخوانی آهنگی دلی وطن پرستت زیباست صدایی دوتا رایت نمایی نگار آید با صوتی هزار آید رنگ بنی سار آید بشنیده تنینش را سازی شکرینش را جانها به خمار آید دلها به قرار آید بشنیده تنینش را سازی شکرینش را جانها به خمار آید دلها به قرار آید اطلس و هم چکن بیزیبت بطنت یک پرده دو تار و یک نوا پیرهنت هم اطلس و هم چکن بیزیبت بطنت یک پرده دو تار و یک نوا پیرهنت با لحن شکر وطن وطن میخوانی قربانی ترانه های عشقی وطنت
با لحن شکر وطن وطن میخوانی قربانی ترانه های عشقی وطنته صدایی دوتار آید نوایی نگار آید با صوت هزار آید رنگ بنی سار آید بشنیده تنی نشرا سازی شکری نشرا جانها به خمار آید دلها به قرار آید بشنیده تنی نشرا سازی شکری نشرا جانها به خمار آید دلها به قرار آید بشنیده تنی نشرا سازی شکری نشرا جانها به خمار آید دلها به قرار آید آهنگی دوتار آید عرفان پیشوا سکرت از نارک و رامون درخشان پیشوا آفتابی عقل و علم و فضل و عرفان پیشوا سکرت از نارک و رامون درخشان پیشوا بر فرازی زمین از طول ایمان جهان
و فرازی زمین است طلعی باقی جهان با شهامت می درخشی همچون کیهان پیشوا با شهامت می درخشی همچون کیهان پیشوا اسم اسماعیل سامانی سامان پیشوا در پناهت ملتی تاجیک امان ماند ابد از بلاهای زمین و آسمان جان پیشوا در پناهت ملتی تاجیک امان ماند ابد از بلاهای زمین و آسمان جان پیشوا چهره رخشان ترینی تاجیکستان پیشوا یادگار است فطرتی اون چهره های ماندگار چهره رخشان ترینی تاجیکستان پیشوا آفتابی عقل و علم و فضل و عرفان پیشوا سکرت از نارک و رومان درخشان پیشوا آفتابی عقل و علم و فضل و عرفان پیشوا سکرت از نارک و رومان درخشان پیشوا بر فرازی زمین است طلعی باقی جهان بر فرازی زمین است طلعی باقی جهان با شهامت می درخشی همچون کیهان پیشوا با شهامت می درخشی همچون کیهان پیشوا اگر مشکل ترین تفسیر در راهی سخن باشد اگر نوتر به هر ایام تقویمی کهن باشد دلیل از سر بلندی حجتی در انجمن باشد به هر جایی که رنگی اطلس و نقشی شکن باشد وطن جان است تو تن به جان خود صحرای بیاب است وطن نور است و به نورش سما به مهر و مهتاب است وطن به دار چشم
باشد به هر جایی که رنگی اطلس و نقشی چکن باشد وطن باشد وطن باشد اگر از باب یا سایش به هر جایی سخن باشد به هرموزش اگر پیرم و جای اهرمن باشد اگر باری گرانه هم سبک بحری بدن باشد اگر جای خسش بردیدگان چون نسترن باشد همین مفهوم پرمانا اگر پیوند تن باشد وطن باشد وطن باشد به هر جایی که رنگی اطلس و نقشی چکن باشد وطن باشد وطن باشد وطن باشد تاجیکستان ابتدایی روشنی ما خانه نوری تو باشد مامنی ما جوهری عقلی تو باشد گوهری جان جوهری عقلی تو باشد گوهری جان جوشنی سبزی تو باشد برتنی ما جوشنی سبزی تو باشد برتنی ما در تو نزدیکم و با تو قوم سامانیم در تو تاجیکم و با تو تاجیکستانیم در تو نزدیکم و با تو قوم سامانیم در تو تاجیکم
تیلا به بهار هر طرف سازم نظر هر سو سراپا به بهار خود بگو من چون کنم وصفت دلم تا تر شود تاجیکستان در تمامی روی دنیا به بهار تاجیکستان در تمامی روی دنیا به بهار ای وطن داران وطن پرنور از اوجی فلک دست و بازوی وطن پرزور از اوجی فلک دست و بازوی وطن پرزور از اوجی فلک بارها پرچم بلند اندر جهان افروخته می تاجیکستان در جهان مشهور از اوجی فلک تاجیکستان در جهان مشهور از اوجی فلک ای وطن ای تاجیکستان زمین دنیا به بها بازولان چشمه ها خونه های سر بلندد قامتی بالای ما وحدتی ما میلتی ما دولتی ما به بهای ای وطن ای تاجیکستان زمین دنیا به بها ای وطن ای تاجیکستان زمین دنیا به بها تاجیکستانم گلفشان از بهاری وحدت است تاجیکن در مرز و بومش تکیه داری وحدت است دست دوستی کرد آباد دشت و سرای وطن شار سوی تاجیکستان در کنار وحدت است از صفای وحدتی ما صوبت رامش شد آسمانی روز و شب بر خاک دلار
پوشان از قبایی وحدت است کو سراسر پوشان از قبایی وحدت است سایه مرغی هما هر دم رسد بر بام ما وحدتی ما زندگانی را شکوه شبکت است وحدتی ما زندگانی را شکوه و شوکت است شکوه شبکت است شکوه شبکت است وحدتی ما چون بهاری کشور است باغ وحدت را سمن چون شکر است باغ وحدت را سمن چون شکر است زندگی از ما به وحدت سبز شد زندگی از ما به وحدت سبز شد در سمای عمر وحدت اختر است در سمای عمر وحدت اختر است حفظ باید کرد وحدت را بکف وحدت از گنجینه سر برتر است حفظ باید کرد وحدت را بکف وحدت از گنجینه سر برتر است وحدتی ما چون بهاری کشور است باغ وحدت را سمن چون شکر است وحدتی ما چون بهاری کشور است باغ وحدت را سمن چون شکر است فیض باغ همدلی پیدا شود پر حاصلی صد غصه شادی می شود آسان شود صد مشکلی وحدت نشان قدرت است تدبیر راه قسمت است ناآشنا هم آشناست جایی که حاکم وحدت است آتشتن سوخته شمعی خیرات افروخته درسی بزرگی همدلی از پیشوا آموخته از پیشوا آموخته بنیاد مقبول را کرد از رنجی راه آگاه کرد در ملک دل دردا کرد دل را تهی از آه کرد سرتیر شب امروز شد فصل خزان نوروز شد نادانی ره گم کردنیست استادی پند آموز شد وحدت نشان قدرت است تدبیر راه قسمت است ناآشنا هم آشناست جایی که حاکم وحدت است تا آتشتن سوخته شمعی خیرات افروخته درسی بزرگی همدلی از پیشوا آموخته از پیشوا آموخته
نشان قدرت است، تدبیر راه قسمت است. ناآشنا هم آشناست، جایی که حاکی وحدت است. تا آب گشتن سوختیم، شمعی خیرت افروختیم. درس بزرگی همدلی از پیشوا آموختیم، از پیشوا آموختیم، از پیشوا آموختیم. این گلبن زیبا از نام اساسگذاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به اهل هنر تقدیم می گردد. حاضرین محترم، پیش از همه میخواستم که با همه اشتراک داران این چهاربینی فرهنگی سطح بلند مینداری صمیمی خود را بیان کنم. در صحنه صنعتکارا برآمد کردند، لیکن در میدان اکثریت جوانان بودند. من در حیرت ماندم که در یک مهلت کوتاه مثل صنعتکاران کسبی برآمد کردید. یک بسیار زیبا. حالا خودتان باور نمی کنید، وقتی که در تلویزیون می بینید خودتان در حیرت می مانید. بسیار چهاربینی فرهنگی سطح بلند. من مینداری خود را به رهبری، به صحنه گذارنده، به تمامی مطربان، صنعتکاران، نوازندگان، اهل ضیا، سرودهای خیلی نو بودن، موسیقی های نو بودن. این خیلی خوب. و این چهاربینی از چهاربینی های سالهای پیشین از زمین تا آسمان فرق میکنه. و عموما من همین را گفتنی هستم، اگر مردم ولایت مختار کوهستان بدخشان یکی صنعتکارای اصیل ویم خطا نمیکنیم. حتی اگر یک هفته مهلت یک چهاربینی فرهنگی میکنن، نیست خانواده‌ای که موسیقی نداشته باشد، دایره و رباب بدخشی نداشته باشد، یا رقص کردن نتواند، یا سرود خواندن نتواند. احسن. من از نایه درواز تا نایه راشخاله دیدن کردم، اهمیت دادم باز تازگی. خیلی زحمت کشیدیم. تازه آزاده شهری خاروق بینید، مرکز نایه شونان، راشخاله، ونگ، درواز. خیلی باز هم زحمت کشیم. خیلی مهلت کوتاه مانده است، همگی یک سال به جشن تاریخی 35 سالگی استقلالیت دولت تاجیکستان. ما باید از حالا هر یک عائله تاجیک، هر یک عائله، هر کدام ما از تازه آزاده بهتر کردن شرایط زیست خود، خانه کاشانه خود، خانه در خود، حولی خود، کوچه و محل خود و
دهه و شهر و ناحیه خود را تازه آزاده کنیم. برای پیش از همه خودمان کنیم. ملت تاجیک ملت باستانی است. یکی از ملت‌های تمدن آفر و تمدن ساز است. در همین محفل همیش شبانه نیز شباهت میداد. هر کس سرود خوانده نمیتواند، هر کس این چهارمی را برگزار کرده نمیتواند. من شما در یک وقت مهلت کوتاه همه یک ماه نشده است. اینقدر شاربینی با شکوه آماده کردید. من دیدم از سالهای پیش چقدر با انتظام به نهایت در سطح بلند. این خوب است. اصلا من میبینم که آداب و رفتار و گفتار و گشت سیر و گشت میبینم جوانان ما مثلا ولایت مختار کوهستان بدخشان کلاً تغییر یافته است. کلاً اصلا به شما حتی در جهت خانیش هم من تحلیل کردم در 30 سال آخر از همه ختم کنندگان مکتب های میانه 92% ختم کنندگان مکتب های میانه ولایت مختار کوهستان بدخشان و دانشگاه ها دانشکده های عالی مملکت و خارج کشور داخل می شوند. احسن به شما. انا این است دانش آموختن، علم آموختن. انشاءالله آنها که خواندن صاحبی کسب هم می شوند. خوانید جوانان، علم آموزید، کسب آموزید، هنر آموزید، زبانهای خارجی را اسود کنید، تکنولوژی اینفورماسیونی را سطح بلند کنید. آینده این دولت، این خانه شماست، وطن شماست. شما باید صاحبی کنید، شما باید بنیاد کنید، سازید. شما باید همچون گهورک چشم امین نگاه دارید. دولت را کی می سازد؟ دولت را متخصص، اختراعکار، معمار، مهندس، عالم، دانشمند، یعنی ملتی باسواد، ملتی صاحب کسب، صاحب هنر. با شما این روزی تاریخی است. ببینید روزی 27 ما در اینجا با شما قرار داریم. جشن را یک جای جشن گرفته حسابیم. نقشه های زیادی هست. با انشاءالله ما با شما میخوریم. لیکن جشن 35 سالگی را از حالا ایجاد کردن هم بسته‌کارا هم اهل زیا شعر ایجاد کنیم برای جوانان. از حالا خب سناریوهای جشن 35 سالگی را در هر یک محله، در هر یک دهه دوردست باید یک چهارمینی حتما گذرانیده شد. بار دیگر من صدقاً همه شما را به این روز تاریخی جشن وحدت ملی تبریک و تهنیت میگویم. به شما پیش از همه سلامتی، خوشبختی زندگی، خدای تعالی هرچی آرزوی امیدی نیکی که در دل نیتتان دارد همونا نصیبتان گرداند. وطن عزیزمان را صدقاً دوست دارید. با قلبتان دوست دارید. با کار و رفتار خود اثبات کنید. شاهیبی کنید. سازید. آباد کنید. با همه صنعتکاران، با همه اشتراکداران از صمیم قلب برای چنین چهارمینی که تابع کلی مردم تاجیکستان را شاد گردانید، منتداری صمیمی بیان میکنم.
خوشبخت باشید، آباد باشید، سلامت باشید. جشن وحدت ملی مبارک باشد. خوشبخت باشید. سرشتی من بقا و سرنوشتی من زمین زرد و هیشتی من بهشتی من وطن وطن سرشتی من بقا و سرنوشتی من زمین